سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هرجایی هستین خوش و خوب و سرحال باشین. موضوع ویدیوی امروز در مورد شناخت کیبورد هارمونیا و شناخت نوت‌های موسیقی بالای هارمونیا می باشه. پس دوستای عزیز، اگر شما در جستجوی یا متن یک ویدیو بودین لطفاً تا آخر با ما باشین. اگر ما بخوایم بسر بخوانیم و صدای سریع داشته باشیم، ما باید که هر روز تمرین صدا و یا ریاضت بکنیم. تمرین صدا و ریاضت بدون آله موسیقی تقریبا غیر ممکن است. چرا؟ به خاطر از اینکه ما جای نوتا را هنوز نمیشناسیم. ما هنوز اکتیف های مختلف یک آله موسیقی در مختلف در مجموع صدا ما هنوز جایشان بلد نیستیم. هنوز ما نوت‌های پورا و نوت‌های نیمه فرقشان نمیفهمیم. ما متو بسیار چیزهای دیگه. و بهترین آله موسیقی به نظر من برای تمرین صدا برای کسایی که شروع میکنن هارمونیا است. وقتی که باز ما کمی با صدا آشنایی پیدا کردیم، باز وقت میتونیم که ما با تمپوره تمرین صدا داشته باشیم که تمپوره خوبی جایی است که ما نوت‌های خود ما را صدا میکنیم، یعنی صدا میکشیم. صدای هارمونیا را از پشتش تعقیب نمیکنیم، ما صدای خود ما را میکشیم. اما نوت‌های که باید بخوانیم ولی صدا رنگ و بوی صدای خود ما را داشته باشه. با همین خاطر است که بسیار مهم است که ما باید اول تا شروع کار ما با اینسترومنت و مخصوصا با اینسترومنت های مثل هارمونیا و پیانو و اینا تمرین داشته باشیم. پس بیاین دوستای عزیز که ما چیزهای نو بالای هارمونیا یک جا یاد بگیریم. دوستای عزیز، این هارمونیوم کیبورد هارمونیوم است و هارمونیوم ها اکثرا 3 سبتک دارن. سبتک یعنی چی؟ یعنی از 100 تا نی یک سبتک است. اول باید ما بگویم که میخوایم تشریح بدیم که اول برای کسایی که کاملا نو شروع کردن برای اینا واضح بسازیم که مثلا این 2 تا سیاه، 3 تا سیاه با سفید، ایکیا اصلا اینا چی معنی داره؟ اینا اصلا کلی های نوت هستن. یعنی وقتی که ما اینا رو فشار میدیم و اینجا پامپ میکنیم، ما صدای نوت های موسیقی از اینا میشنیم که قسمی که جور شدین که ما صدای هر کدام از یک قسم جور شدین که ما با فشار دادن از این که هوا را پامپ میکنیم، اینجا فشار میتیم، نوت صدا میبره و ما میشنم نوت های موسیقی را. موسیقی که 7 تا نوت داره: سا، ری، کا، ما، پا، دا، نی، نی. یعنی 7 تا شد. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 تا نوت داره. و یک سبتک از 100 تا نی 1 تا سبتک است که این سبتک به نام ماندر سبتک یاد میشه. و از 100 تا نی دیگه اینجا مادیا سبتک یاد میشه و از 100 آخر تا نی تار سبتک یاد میشه. و چرا سبتک های مختلف است؟ به خاطر ازی که سبتک ها اصلا اینا عین چیز، عین 7 نوت موسیقی است که اینا تکرار شده و فقط با فرکانسی صدای مختلف. یعنی که این کمک میکنه برای کسایی که اگر از نوتای بسیار بالا میخوانن یا پایین میخوانن، یعنی یا سبتک های مختلف استفاده میکنن. این به خاطر جور شده که زیادتر امکانات داشته باشه موزیسین ها و کسایی که هنرمندا هستن اینا هستن، اونا زیادتر امکانات زیاد داشته باشن که مقبولتر و از سبتک های مختلف بخوانن. و یعنی حالا فهمیدیم که هارمونیوم ها اکثرا 3 سبتک داره ولی از ما 3.5 سبتک داره. یعنی
و همچنان ما از هارمونیوم ما را همچنان دیدیم که 2 سبتک داشته و 2.5 سبتک داشته، اما بهتر است که ما مینیموم 3 سبتک هارمونیوم داشته باشیم تا که بتونیم خوب تمرین صدا او داشته باشیم. و در این سبتک که است ایره در موسیقی تیوری موسیقی اروپایی اصلا سبتک گفته نمیشه، فقط در تیوری موسیقی هندی است. و در تیوری موسیقی اروپایی فقط که سبتک به یوز سبتک اکتیف استفاده میکنه، اکتیف میگن یعنی از یک سه تا دیگه سه اینا میگن یک اکتیف. ولی فرقش با سبتک ای است که در سبتک 7 نوت بود اما در اکتیف 8 نوت استفاده میکنن. اینا میگن که در اینجا ای به نام لاور اکتیف گفته میشه، از این سه تا این سه دیگه میدل اکتیف و از این سه تا این سه دیگه ای به نام اپر اکتیف یاد میشه. اگر ما ایره تشریح بتیم با ای که یک اکتیف اگر ما اول با سبتک با میتود ایندیا اگر ما ایره تشریح بتیم، ایندیا میگن که سا باز سا و پا نوتهایی هستند در بین یک سبتک، یعنی در بین 7 نوت موسیقی سا و پا نوتهایی هستند که ثابت هستند و نوتای دیگه بغیر از 2 تا دیگه نوتا ثابت نیستن و اینا 2 توته شدین. مثلا سا خودش ثابت است، ری 2 توته شده، یک ریش اینجاست یک ریش اینجاست. ای ری به نام کمال یاد میشه، ای ری به نام تیورا شد ری گفته میشه. و اما تو گا ای کمال گا و ای شدگه، یعنی طرف چپ یک نوت توته طرف چپش هست ای کمال یاد میشه و طرف راستش باز شد امو نوت است. یعنی مثلا اینجا اینجا ما طرف چپش ما کمال نداره، بخاطر که اگر ما طرف چپش بیاییم این چپ خو مربوط سر گاست، از او خاطر این ما خودش اینجا شده است، این کمال نداره ولی این تیورا ما داره. و باز اینجا اینجا تیورا ماست، این شد ماست، این پا است، پا که خودش ثابت است و توته نشده، ده است و این کمل ده و این شد ده، نی کمل نی شد نی و این باز دوباره سه. یعنی اگر ما خلاصه بگوییم در یک سبتکی است 4 تا کمل است و 1 تا تیور است و دیگرایش که هستن اینا 7 تا دیگهش که هست اینا کلش شد سرای شد هستن. و فرق بین از اینا چی است؟ شد نوتای شد که است اینا صدای هپی شد، خوشحال هستن، یعنی اکثر موسیقی هایی که شاد نواخته میشه از اینا استفاده میشه، از شد استفاده میشه، از سرای شد. و اکثرا اگر که نوتای وقتی که موسیقی غمگین استفاده شود از کومل استفاده میشه. و تیورا چی است؟ تیورا هم یک صدای بسیار خاص داره. این زیادتر خواندنهای مذهبی، خواندنهای مثلا عاشقی، این خواندنهایی که زیادتر درش احساس وجود داشته باشه، یعنی با خواندنهای یعنی با گفته یکان تا با صدای انگل فرشته زیادتر نزدیک است تیورا ما. و آمدیم در قسمت موسیقی اروپایی، تیوری موسیقی اروپایی که دو ری می فا سو لا سی باز دوباره شروع میشه که دو بازم تو رفته میره. و یک نامه انگلیسی دیگه هم داره که ما باید صورتمند یاد داشته باشیم، پس آن با وقتی کورد میگیریم و استفاده میشه. و این
قسمی است که این سی باز سی خودش است، طرف دست چپش فلات سی است و طرف دست راستش سی شارپ است. یعنی هر نوت، یعنی مثلا ای سی همیشه سی است، تغییر نمیکنه، و ای دی طرف دست چپش میشه دی فلات، طرف دست راستش دی شارپ. اما ای طرف دست چپش فلات است و طرف دست راستش ای شارپ است. همونطور کلش یک رقم است. یعنی اگر ما یک نوت میبینیم، طرف دست چپش همیشه فلات است، همیشه دست راستش شارپ گفته میشه. و فرق بین دی قسمت، فرق بین توری خود موسیقی هندی و اروپایی ای است که جایای سرا که مثلا سیستا و دی ای اینا، همین سرا جایایش ثابت است، یعنی تغییر نمیخوره هیچ. وقتی که ما کس اگر میخواد از اینجا بخوانم میگه من از اف میخوانم، اگر از اینجا میخوانم میگه اف شارپ میخوانم، مثلا اگر از اینجا میخوانم میگه من سی شارپ میخوانم. اما در هندی که است میتونیش که سا میتون تغییر کنه، مثلا سا یک نفر اینجا شوه، سایش اینجا شوه، سایش اینجا شوه، یعنی سا تغییر میکنه در تیوری هندی. اما در تیوری اروپایی سا تغییر نمیکنه، جایشان همیشه ثابت هستن. اینال یک چیز بسیار مهم دیگه ای است که ما باید از ایره بفهمیم که انگشت های ما را ما چطور استفاده بکنیم. وقتی که هارمونیوم می نوازیم ما چی رقم بنوازیم؟ دوستای عزیز، یک طریقه است که آدم کمک میکنه که زودتر یاد بگیره، یعنی برای حافظه کمک میکنه. ما از انگشت ما اگر یعنی می شست ما را همیشه در پلوی سیاه بانیم، یعنی جای ازی همیشه اینجا باشه، در پلوی شروع سیاه، مثلا دو تا سیاه در شروع سیاه جایش شست ما جایش نیشست همیشه. ای سه تا سیاه که از شست ما اینجاست، باز دو تا سیاه جای شست ما اینجاست، سه تا سیاه شست ما همونطور ادامه داره. و اگر بگوییم که شست ما باز دو تا کلک، یکی بخاطر که دو تا سیاه یک نشانیست به حساب بخواد. شست ما باز دو تا کلک، باز این شست میره در این قسمت در پولی ازی سه تا سیاه، باز یک دو سه، چرا وقت سه تا ندانه؟ یک فرمولی است که به حساب یک تکتیک است که خود آدم کمک میکنه آدم که زودتر آدم انگشتای آدم روان شود. یکی دو سه، باز شستت اینجا میه، باز دو تا، باز شستت اینجا میه، باز سه تا، باز شستت اینجا میه، باز دو تا، همونطور ادامه داره. و برعکس هم که میایی همونطور است. مثلا ایز باز یک دو سه، باز شست، باز یک دو، باز شست، باز یک دو سه، باز شست، باز یک دو، باز شست. و این می رقمی به این طریق شما میتونین که تمرین کنین تا که کلکایتان بتانه که به شکل روان عادت بگیره در نواختن هارمونیوم. خدا کنه که دوستای عزیز من تانسته باشم که واضح تشریح کرده باشم. ببخشید که من یک ذره زود کم میزنم، به خاطر از اینکه نمیخوایم که وقت ویدیوی ما طولانی شود. شما اگر که خواستین میتونین که تمپوی ویدیو را کم کنین و چندین بار ببینین تا که موضوع براتون کاملا واضح شود. و اگر چیزی که نفهمیدین یا واضح نبود شما میتونین که در پایین ویدیو بر ما کامنت ماندین و باز ویدیوی بعدی سوالای شما رو میتونم که براتون جواب بگویم. البته من باید از بر شما بگویم که من خودم شاگرد هستم و ما از یک دیگه خود میتونیم که یک جای یاد بگیریم و این یک تمرین خوب همچنان برای ما است که ما بتونیم برای یک دیگه خود کمک بکنیم و چیزهای نو از یک دیگه خود یاد بگیریم. برای کسایی که در شروع کار هارمونیا ندارن و یا یک آله موسیقی دیگه ندارن، یک اپشن دیگه برای ازوا همچنان وجود داره. اونا میتونن که اپلیکیشن هایی که برای موبایل ها جور شده رو دانلود کنن
و بروی از او تمرین صدا داشته باشن. البته در شروع تمرین ای خوب است، ولی بعدها باید که بسیار ضروری است که آدم یک اینسترومنت پیش خود داشته باشه و بسیار ضروری است که با اینسترومنت تمرین صدا بکنه. دوستای عزیز، ای بود موضوع ویدیوی امروز ما. امیدوار هستم که ما از یک دیگه خود چیزهای نو آموخته باشیم. همونطوری که ما برای شما گفتم، من خودم شاگرد هستم و از همین طریق ما میتونیم که یک جای چیزهای نو یاد بگیریم از یک دیگه خود. و شما اگر کدام چیزی گفتنی داشته باشین و اگر شما سوالی داشته باشین، میتونین که در پایان ویدیو کامنت بگذارین. من کامنت ها را حتما میخوانم و به سوال شما حتما جواب میتونم. تشکر دوست عزیز از اینکه مرا حمایت کردی و تا آخر ویدیو با ما بودی. لایک و سابسکرایب لطفا فراموش نکنین تا که ویدیوهای بعدی ما به زودترین فرصت به شما برسه. ای بود ویدیوی امروز من. بسیار ما خوشحال هستم اگر شما را هفته دیگه همچنان با خود داشته باشم. فعلا خداحافظ. بای.